ما خزن جنونگ میرزای پادینا محمد تخلصی چیزنن پادینا محمد میرزا ده کتابی در چیز و عجیز کم نونگ نوشت پادینا محمد میرزا خب معلومات حالی تیورکرکین دانشگاه ملی تاجیکستان با اختصاصی خیم بیولوژیا خیمیا خب سال 1962 خیلی معلمی کردن درس دادن خواتان دولتی ارکان اشتراک کردن چند سال دولتی ارکان کردن خب سال 2005 با ایمت یک جایگی مردم اینه خونه گفتن خب با مالای دیگر گفتن آثارخانه تاریخی کشورشناسی دهه نمادگد برای اون که در نمادگد ابدا یادگاری لپ تاریخی کیم زیگن یادگاری تاریخی دهه جای از تون جام بیتکی ناست تا جمله قلعه خاقها یه عصری سه پیش از میلاد میست میلاد خود مزار شای مردان درو خب گریزگاه با مردمش که اون وقتا تا جای خط چخد دوره که درم جنگ چه بید اسلام پان چه بید بین اسلام و بین آتش پرستی جنگ بیدی با مردم گریزگاه خد یهان سه غربی روی نقش چه پتروگلیف چه یه یادگاریش دم نمازگی تخیه یهان کانا خونش کانا باغش کانا درختش کانا وادیش تخیه یادگاری تاریخی که ضرور بید که سک باید آثارخانه ارتسارن من مدت 13 سال که مردم شاید آثارخانه تماشا کرد خب کتاب زنن وزم که بیولوگ چه یکم کتاب نشتی درباره تیب مردمی درباره چیز به وش که دورگی چه درباره ایت بی نشتی یا نون درد دوا سال 2010 نشتی هذا سال 2010 یک کتاب دیگر نشتی واخون کتابی که زیک واخون یا چیزی تاریخی یا چیزیش یا رسم آیینش یک کتاب دیگر نشتی که واخون زیک به زبانی وخی نشتی خیک رسمش خب یک کتاب دیگر هم نوشتی تیار کردم نمدگیت هم آثارخانه تب چیز که آدم جمع کرکی ندا یا هم تیار کرد نشریاتر راندنیوی چیز را کرد خب یک کتاب دیگر هم نوشتی شکوشم سپور نویان یا چیزی در عصر 20 شکوشم در سالهای حاکمیت شوروی نو خلاصه ترمترا شاید کتابم نوشتی کتاب خیکور رسم چرم دی به زبانی خیکور ذکر میں نوشتی هذا معرفی چیزن سپو کریلیان هذا برابر وزدی هذا تبان آواز تعرفش جور وزده خیکور میں نوشتی توی معرکه خب رسمی سفر برای نبزاکت شاک کمجر شاک ویر جای رسمی چیز زمان لوب چراک رسمی من شوگن شخصباک عید خربون عید رمضان من که رسمی کردم دم جام سخی کورزی که نوشت یا درباره وش می نشتی کتاب زن درباره درد دوا ارخانه درد دوا اولی درد نونگ نوشتن یا کون وش دوا ایت تجربه مردمی ایت به جام کردم ازی مردمی نپرسیدم تو دیشم کی درباره وسخت بیولوژی چه دیشم که وش هم چیز داویی یا خیلی مردم به جام کردن رد اجام یک کتاب دیگر نوشتن دبو نفر دیگران درباره ایت نباتات بینونگ ایت وش بینونگ عارضیک سکلوتینی تاجیکی سک روسی سک چیز انگلیسی سک فارسی
وش بنونگا سك واخي واخوني خيكور شغنوني يزغلومي نو قريب ناوز دي خاتي ساقناوي وش بنونگا نيشتي كرس راوش ديشكي كون وش ساق ميسو تارودي مني ماتكي بدرن ماتكي وشا یا امید بسکم چیز بھی وندرلا بھی کلی جائے جاون رشتہ ادم رشتہ نزدیک چیز تھی کہ دورگیش تھی کہ چیز داوی مثلا فرض کردم که ساحه بنا شنگرک شوشر غابا داویا من بلغام توزا سرت بلغام سوس سرت ماتک تیجا تی چیز ارخانن ستبیل خان خیکور ارخانن بعضی جا ارخانن اجون رشته کشک یا بعضی دیگر میم کسالی میدارک شنگرک کو وقت دیدی که اجون اگر کسالی سرطان شل سرطوست میاتان نگر تمشیران چه پوون چند وقت یا پشود شکترین کسالی پشود ایمی یه گوشت استفاده یوندن پودینا یا میسکم بوغد سکم چارم بیتخی انه یا بعضی دیگری می شنگرک چیز دوریجگر هو تلخارک تلخای روان سرد خیلی چیز پودینا دوا من 120 وشن کرتی جام نوشتن تجربه مردمه که مردم اوید کنجا استفاده اید یا نه کرتی دسترسی باز مردم تای تیبی مردمیت تای تیبی علمی دیشته یا باز ده تیبی علمی تو سرنگ استفاده شوی اونده یا ده تیبی مردمه میس علم که ترقی نه تو دست پامل باید وش رو استفاده اید دردمانش تایید دیگرش پرسته تا داناتر بند بعضی خالش تو که یا شاید یار که دختری تو مشغول تو دورش گفته جامش کرده خب یا شاید پورت بشنه یزی یاردمش کرده عدت بشه یعنی امان که دسترس او کرده مثال منی کسال یو که بیت رسن وزن اخ خالق زیادتر چدیشت منی بی وشته دندگریش گن یا وشی کارش کرخنی خگاش را ودرد یا به چیزی دارده نیست سکردی تو وشی کارت یا بسی چیز سکرخنی گد اجون یا چل خواهد تر خسارت یا خگاش را ودرد یا دیترس پا دینده که یا دینده کارو بد نریشت پا مردم چیز را غاف چید پا مردم نیم دو آرخون هاید کتابی چیز درد دوات های زنان یا دو هر خونه به داشت دو خرید به کشته نیم آنی بسای آدم دورا که علمی تیب ترقی چکر یا شای وشکا چی سرن نظارتان تخیتر کتن اول اترانا گفسن بسر وش یا کتاب یا ریمیت درا فقط نوشت که مثال یا وش نونگد یا دارد نونگد مثال دندکریج که کم دوا یا می سپندانا هم سپندانا می سازی خط با خاطر چندک ملای که کتابش جای دی دیشته سپندانا زورتر چون سپندانا منی زید سر خمیس خشت یا مینه سر چرت آرام کرد